یاری سردارم کمیسر گلرو در راه است. ما خانم جانان را به شعبه احیا گذراندیم. چرا در اینجا خوابوندید؟ خوبم با من چیزی نشده است. چیکار کنیم؟ شما را انتظار شوید. من زود می آیم سلیم. ینگه من باید روم برای کارهای جانان. یگان ناخوشی نیست آخر؟ نه خواطر نشوید، بعد به شما خبر می دهم. مایلش. خانم جانان اینها کارمندان مایند. باید کمیسر گلرو شما را مرده گمان کند. برای همین این کارو میکنیم وگرنه از شما دست نمیکشند. تنها یک کار میکنید، نجومید خواب میروید. مرحمت. خوب لیکن فکر میکنی اینها فایده میآورند؟ اگر گفتهای ما رو خوب بجا آورید هیچ چیز نمیشود. خواطر نشوید، همش در زیر نظارت است. من با کسی رابطه ندارم. تصادفاً در آنجا بودم. پینار رو هم ندیدم. هیچ چیز رو نمیدانم. شرف افگل رو ندیدی یعنی همینطور؟ گفتم که ندیدم. چرا مجبوری به من این رو بار میکنید؟ من تنها حقیقت رو دانستم میخواهم. این حقیقتند. من با کسی خصومت ندارم. مرا به حالم گذاره. رفتن میخواهم. التماس نخیزید. آقای دکتر گفتند که باید تا پگاه در اینجا مانید. نه، باید به خانه روم. التماس نخیزید. اول با این امضا کن. ده. تا معین شدن احوال خانم پینار از شهر نمیبروی. خانم همسرم با صدمه دوچار شد. حافظش را از دست داده است. حتی مرا نمیشناسد. برو برو بچه سوار بکنید. ارو بچه را بیارید ده ما رو با قید گیره. مایدش کنی گذار. مرحمت اینجا. بله شناسنامه را هم بیام. بله مرحمت. خدا شفا دهد. آقای کمال تو هم در اینجایی؟ من حاضر به تو زنگ زدنی بودم. من به نزد تیمور آمدم. پینار از کجا یافتید؟ وقتی که شرف را میگفتم از پیشم برآمد. عقلش را گم کرده است. هیچ چیز رو در خاطر ندارد. حتی مرا نمیشناسد. حاضر آقای دکتر می آید. انتظار شوید. من باید زود از اینجا روم. نمرده است.
برای من چی بفرمایید؟ اکا خیر پلیس به شما گفت که از شهر نبرایید. ما از این دولت میرویم، مگر تو امروز به یگان کسی اطاعت کرده بودیم؟ چنانه که میبینم تو یک نفری اطاعت کار شده ای. کنی به من یک کمک کن، باید از اینجا روم. آیسته شد اکا، آیسته اکا مادام شما میروید همه کارها برباد میروند. آن بچه های از پس گونش بوده رو گردانم. گویا یکون چیزی یافته باشی. یافتیم اکا. آن ایهان از بیمارخانه گریخته است. پلیس در همه جا را میکوبد. اینها باشند برای خودشان خانه یافتند. 2 روز باز خانم یشیل با گونش در همون جا هستند. دیگر در نزد من نام یشیل و گونش رو نگیر. تمام. دیگر شنیدن نمیخواهم. تمام داراییم را فروخته از اینجا میروم. یاری ده. معلش اکا. یاردم کن. آیسته بادی خط باشه. آیسته اکا بیایید احتیاط کنید. اکا به خود بیاید. اکا یگان کس نیست؟ دکتر، همشیره. اکا خوب هستید؟ اکا به خود بیاید. اکا به خود بیاید. به شما من چی به شد؟ شما گفتم که نخیزید. از کی تفرش دودو رو دارید؟ به جایش برید. یک بار اسوش رفت. عروبه رو بیارید لطفا. جناب، برای به پا خیستنتان حالا بر وقت است. مگر فکر خودتان رو نمی کنید؟ اکا خوب هستید؟ اکا جواب دهید. اکا شد، بیمار رو برید. آیسته آیسته. همشیره، بیمار رو به تشخیصگاه برید. تا معین شدن نتیجه او را جواب ندید. خوب شده است آقای دکتر. آیسته خانم پینار. کنی به نزدم بیا. یعنی ای هنگو ریخته است ها؟ انیخ که با او کسی کمک کرده است. شما یگون شخص را ندیده؟ ما هم نفهمیدیم. یک باره بیمارخانه پر از پلیس شد. درباره یک خانه نقل کردی. اون در کجاست؟ در طرف های شمال است. با آن خانه کی می رود؟ خانم گونش، خانم یشیل. حتی روزهای گذشته خدمتگاری خانم گونش آمده بود. فریده. بعد شوهرش هم آمد. آدمانی عجایب. تو جای آن خانه رو به من فهمانده ده.
دهانم خشک شد. با من یک چکر آب نمیدید؟ لبای سلیم سردارم کمیسر گل رو دارم اینجاست. مادامی که تا اینجا آمد است دیگر او را کمیسر نمیگوییم سلیم، او را خبرکش میگوییم. مایل سردارم. گلرو تو در اینجا چیکار میکنی؟ من وقتی در اینجا بودنتان رو شنیدم. با من هیچ چیز نگفتید. گوش کن گلرو، این وظیفه مخصوص است، در اینجا نبودنت بهتر است. اگر از این کار نجات یابیم. لطفاً آروم شوید. لبای سلیم. مایلا شروع میکنیم. خدا خودش به من کمک کند. شروع میکنیم. آقای دکتر بیمار وزنی شد. با او چی شد خانم همشیره؟ لطفاً انتظار شوید، آقای دکتر میبینند. کمیسر گل رو سردارم احوالش چگونه است؟ خوب نیست سلیم، حالا بیاناتش را هم نگرفته ایم. شد کمی دقت کن. آقای دکتر احوالش چگونه است؟ احوال بیمار چگونه است؟ متاسفانه خانم جانون رو از دست دادیم. اکنون چیکار میکنیم سلیم؟ ها؟ چیکار میکنیم؟ در دستمان دیگر دلیل نماند. نمیدونم سردارم، نمیدونم. یوری دهید. با دقت باشه، دستم درد میکند. ای های من با این نفس کشیده نمیتوانم. شد آرام شو، حاضر تمام میشود. التماس یک لحظه ایستید. برید. خانم همشیره احوالش چگونه است؟ احوال بیمارتون خوب است. آقای دکتر اجازه دادن تا پگاه به خانه روند. شما میتوانید روید. اگر یگان چی شود ما به شما خبر میرسونیم. اینطور باشد من پگاه آمده او را میبرم. من میروم گلم. اوهو تو پیش از من رفته ای. خیر میلش. رفتیم فریده.
اینها چرا اینقدر مهربان شدند؟ خیرش گم نه، چون وانمود میکنم که خاطرم را گم کردم. با این راه روی حقیقیشان را میبینم. ایستید، به کجا میروید؟ مرا در همینجا میگذارید؟ ها پنار، گپی دختر رو نشنیدی؟ تا صبح در همینجا میمانی، من پگاه آمده تو رو میبرم. مرا تنها نگذارید، من در اینجا میترسم. آخر من او رو با این احوال به نزد خانم گونیشم بوده نمیتوانم. میلش کنی با دختر گپ زنم، بعد به خانه‌مان میرویم. میلش چه به خانه‌مان؟ من با تو نمیروم. من تو رو نمیشناسم. من با او میروم. بیا التماس تو مرا به خانه‌ات بر. چی کار میکنیم آقای کمال؟ حاضر این طور میکنیم فریده، با ما تا خانه‌مان رو، بعد درون درو، بعد برآمده رو. من بعد حل میکنم. التماس. میلش من رفتم مسئله جواب دادنش رو بینم. شما در همینجا انتظار شوید. میلش من باز ناتوب شدم. احوالش خیلی است. صبح احوالشان وزنی شد. برای همین به شما زنگ زدم. دارو را نوشیده کمی براحت شد، اما هر لحظه میتواند سکته دل شود. در همین جایی خواطر نشو، همیشه با تو میمونم. مرا فرارید به خانم رفتن میخواهم. دلگیر شدم. بس است. از اینجا به اونجا، از اونجا به اینجا. مگر مرا مجبوری من میکنید؟ من به خانم رفتن میخواهم. آرام شوید جناب. اگر نویسید که با خواهش خودم میروم روید. این طور باشد کاغذ رو بیارید امضا میکنم. بین دوستت میرود، او رو هم به خاطر نداری؟ به خانم رفتن میخواهم. جناب همین که امضا کردید میتوانید روید. او دیوانه شده است. آرام شوم. به این طرف به اون طرف رفتیم. بیا میلش بیارید امضا میکنم میگویم. بیا رفتیم. میلش زودتر بیارید. حاضر میارم، صبر کنید. نه او اکنون عادت کرد. نصیب کرده باشد صبح برآمد بگاه می درآید. نه زنگ تلفن و نه خط و خبر. اشتهایش هم بد نه. آمده لم خورده خواب می رود. نباید. آخر کار دارد. کی می رود؟ این چه کار بوده است؟ حتی مأمور هم وقتی کاری دارد. او باشد صبح و شام در سری وظیفه است، مثل کارمند تعییناتی مخفی. نباید. بس است. غرغر نکن. به خدا از زور آمد میگویم. انا بین این دختر هم از صبح به کار مشغول است. آخر بینندگان محترم، صبح امروز در کوچه بیکوز در وقت ترکاندن یک بنا فاجعه به عمل آمد. در درون بنا دادستان سابق تیمور کوجاس قرار داشته است که خوشبختانه زنده برآورده شد. در این ترکیش یگان ضرر جدی نشده است. چنین خبر دادند تیمور کوجاس و بنا چتینگا یکی از زیر دیوارهای بنا یافت شدند. از زیر اینها چطور زنده برآمدند؟ یگان نفر را نام نگرفت. باز میگفتید که شرف کرده است. پسرم را تهمت میکردید. بیگناهیش اثبات میشود. حاضر ما به کجا می رویم؟ به جای بخطر. تا روز مرافعه شما در آنجا می ایستید. اگر خواهیم باز جایتان را عوض میکنیم. از خانه زنگ میزنم. به فکرم خبر باشدم. لبی سرم، حاضر از اخبار شنیدیم. این به شرف یگان علاقه دارد؟ دارد پدر، دارد. اما کسی اثبات کرده نمیتواند. تیمور شکایت نکرد. پینار هم چیزی را در یاد ندارد. شرف چی میگوید؟
قبول کرد؟ شرف نیست، گریخته است. معلوم می شود که قبول میکند. شرف، تو چی کار کردن میخوایی؟ قبر میسازم که بر شما ارزنده باشد. مثل جناتها شما را قتل میکنم. در بالایش یگان نشانه نخواهد شد. در اینجا بودن قبرتان را کسی نمیفهمد. اینجا باشد قبر من میشود. در اینجا بودن قبرم را کسی نمیفهمد. من چی کار کردم خدایا؟ من برای چی این کارو کردم؟ برای چی؟ ها پینار، مثل کنه چسبیده ای ها؟ کنی من برای خاطر یک رسم شما را گیرم؟ آقای کمال، تو هم میایی مرا ترک نمیکنی؟ من کار دارم، با تو به هیچ کجا نمیروم. روز بخیر. آقای کمال چتنیکای شمایید؟ بله منم. همراه ما تا شوبه می روید. چرا؟ در خصوص یک گم شده. اون طرفش رو در شوبه می فهمید. البته من زود می آیم. فریده، پینار به تو امانت. چیکار کردنت رو می دانی؟ مرحمت. گذارید. بیا.
لیکن آن آدم رو چرا پلیس برد؟ نمیدونم. تو در اومده در خونشین. درو به هیچ کس نکشو. به بیرون هم نبرو. فهمو؟ گذر. آخر من درو. من باید روم. تو خواطر نشو. من به بیرون نمیبرویم. تو خواطر نشو. من به بیرون نمیبرویم. پنهان کردن اما من فهمیدم. از پسشون به بیمارخانه رفتم. جانان هم در آنجا بود. اما فرصتی گپ زدن نیفت. مرد. یعنی مرد؟ خیر. چرا باور نمی کنید؟ آخر با چشمانی خودم دیدم. مگر خودتون همین رو نمیخواستید؟ در مروفیه گپ زدن نمیتوانید. دروغ میگویی. باز امیر را محافظت میکنی. من هیچ کس رو محافظت نمیکنم. میدانی با جانان چی شد؟ او را زیر حمایه برنامه محافظت شاهدان گرفتند. تا روزی مرافعه کی میداند که در کجا پنهانش میکنند. اما این غیر امکان است. من با چشمانی خودم دیدم. تو را فریب کردند. ابله. همه یک جای فریبت کردند. این طور باشد امیر همش رو میداند. البته امیر همش رو میداند. اما تو درویه بودن امیر را نمیدانی. فهمیدی؟ اما شما چی طور فهمیدید؟ خانم کمیسر، پرنده قفس تنها تو نیستی. من مثل تو پرنده های زیاد را دام میدهم. آنها هم وقتش که رسد میسرایند. چون که میدانند اگر من سوزم آنها هم میسوزند. تنها تو نفهمیدی. تنها تو به عقل بوده ای. کمیسر گلرود، تو کیها باز راحت را انتخاب کرده ای. برای همین گریه و ناله نکن. کاری جانان را تو به آخر میرسانی. بعد از آن اگر خواهی میتوانی برآمده روی. در اینجا شما را 24 ساعت محافظت میکنند. کارمند مسئول ما همیشه در نظرتان میشود. اگر یکان چیز خواستید به او گویید. التماس با یگان کس زنگ نزنید. مایلش خانم جانان. در کدام حالتی که نباشد. مایلش امیر یک چیز رو میپرسم. فریده در اینجا بودنم رو میداند؟ بله، تنها او میداند. خیر خوب. به او گویی که روزی به محکمه آمدنش به او قرضم رو برمیگردانم. او رو میشناسی؟ او خشم است. برادری همسری رحمتی هم میشود. او با یک کار دست زده است. یک نفر رو گریزونده است. خبر داری؟ نه، خیلی وقت باز را ندیدم. اکنون من چی کار میکنم؟ شاید خانم یشیل آمده باشد. ایستا، یک دقیقه نرو. من از تو یک خواهش دارم. البته، مرحمت. زود از اینجا رفتنمون لازم. خانم. پدر با پدرم چی شد؟ صبح سکته دل گذراندند. اما ما باید رویم. حالا او را ناراحت کردن ممکن نیست. کی برآمده میتوانیم؟ از همه بر وقت نیم ساعت پس. مایلش
این طور باشد شما زود چیز و چارهش را آماده کنید. آسیا اکنون دست است. پدر چی شد؟ فریده برای چی اومد؟ چی گفت؟ آقای ایهان را بردن میخواهد. به کجا؟ نمیدانم، از من خواهش کرد که چیزی چارهش را تیار کنم. اینش باز از کجا بر اومد؟ چی شد؟ نمیدانم، از بیرون یک صدایی بر اومد. من رفته بینم. باری آخر میپرسم، ایهان یلماز رو میشناسی؟ ایهان یلماز هیچ به یادم نمیآید. اجازت نامه آماده است؟ بله سردارم. با فکرم این جناب حالو هم به یاد آورده است. او فکر کردن گیرد شما باشید، بس روغای گفتم روید. خوب شده است، حاضر میرویم. سلام. مرحمت. من یک نفر رو میجویم. کی رو؟ آقای ویسل رو. او در همین جا زندگی میکند. نه، با فکرم شما خطا کردید. شاید. مرا ببخشید، شما رو ناراحت کردم. میلش خیر. از یک طرف شما، از طرف دیگر شرف. عقل و دلم گویا دو تقسیم شده باشد. اگر یک طرفش رو دارم دیگرش خالی میماند. روزی می رسیده باشد که همه در زیر یک بام یک جا باشیم پدر. دو پاره قلبم یک جا می شده باشد. پدر، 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 پدر شد. همشیره، پدر، پدر، خانم همشیره، خانم همشیره. کی بود؟ یک نفر برای پرسیدن سراغ اومده بود. آقای ویسل رو. تو بیرو، باز با ایهان یکون چیز نشود.
پدر پدر خانم همشیره پدر خانم همشیره یگان چیز شد؟ نمیدونم یک برو نفس گیریش دشوار شد چی شد؟ پدرم صحت می شود احوالشان خوب نیست خوبش از رفتن دست کشید با این احوال به هیچ کجا رفتن نمیتوانید من اکنون چیکار کنم؟ در این خانه یگون جایی هست که او رو پنهان کنم در خانه یا اینکه یگون جای دیگر در بولو چیه پس هیچ چیز رو نمیدونم آنها به فکرم نقشه کشیدن اما حاضر میفهمیم مگر با این احوال به تخانه بردنتان شرط است در آنجا چی طور طاقت میکنید من هم نمیدونم خانم اما مجبورم در بالا تجهیزات زیادی است امکانیتی به اینجا آوردن نداریم با فکرم شما مرا نفهمیدید مجبورم میگویم اگر لازم باید تمامی خانه رو خودم تنها کشاله کرده میبرم پدرم رو باید پنهان کنم خیزید پدر آهسته رفتیم آهسته آهسته درایید پدر شما در اینجا چی کار میکنید؟ میفهمونم فریده همش رو میفهمونم
نمیدونم مگر من یگان نحسی دارم و کجای نروم از پسم میآیم. یعنی از اول شما در همینجا بودید؟ برای چی؟ چرا از من پنهان داشتید؟ گوش کن فریده، اصلا هر دفعه میخواستم به تو فهمونم اما آمدند. کی؟ شاید پلیس باشد. کمی پیشتر آقای کمال رو بردند. در اینجا چی گپ است؟ با پلیس چه علاقه دارید؟ گوش کنید التماس، حالا از من هیچ چیز رو نپرسید. میلش تنها کمک کنید که اشیاهای در بالا بوده رو هم گیریم. التماس، قربانتون شوم. با فکرم نمیکشند. چی کنیم؟ یک بار دیگر بسنج. مرحمت. روز بخیر. پلیس، با ما یک خبری رسید. اجازت کافتوکاب داریم، باید به درون درویم. البته مرحمت. تو با بالو برو. فهمیدم رفیق همسر. تو با من. فهمم. آن طرف رو بین. روز بخیر. روز بخیر. من گونیش کراکونلیا. میتوانم فهمم در اینجا چی میکوبید؟ با ما یک خبری رسید. گفتن که ایهان یولماز در اینجا پنهان است. چه خیلی که میبینید در اینجا غیر از من کسی دیگر نیست. لیکن این داروها چی؟ آنها از منند. داروهای از من. از شما. پدر جان، التماس کمی طاقت کنید، بعد رفته به شما آب میارم. رفیق کمیسر، یگان کس رو نیفتیم. فهمیدم. این طور باشد میلش. برای کمکتون تشکر. سلامت باشید. بیایید من شما رو گسل میکنم. فریده، دیگر نمیتوانم دخترم. پدر جان التماس طاقت کنید. خوش آمدید. یک دقیقه. یک صدای شنیدم. نه، چه صدا؟ در این خانه حجره دیگری هم هست؟ نه، دیگر حجره ندارد. یک دقیقه. شما چطور این رو ندیدید؟ ما فکر کردیم که شما خبر گرفتید. یگان چیزی افتاد رفیق کمیسر؟ نه، تازه است. بیاید میرویم. نونیده، یک حریفی بیمار رو برآورده نتوانستید. بلا زند اینها در کجایند؟ فهمم. تنها این کارو کردن نمی شود.
چطور به این احوال رسیدیم؟ وعده میدیم تمامی دردهایت رو فراموش میکنی. چرا این کارو میکنید؟ چرا مثل سایه همیشه همراه هم هستید؟ اول در بیمارخانه، باز در اینجا. آخر 2 هفته پیش هم دیگرمون رو حتی نمیشناختیم. چرا دائم در نزدم؟ چرا شما با منید؟ چون که من غیر از تو کسی ندارم. هیچ گپ نه. مگر ما در فوتیا نیستیم؟ شرف تو چی کار میکنی؟ دادا Sessiz bir dua gibi adını heceleyen dillere küstüm. یعنی همش دروغ بود. برای پول آمدنتون، با مادرم قهری بودنتون. بله، همش دروغ بود. برای در اصل کی بودنی پینار و تیمور رو فهمیدن میتوانید. لیکن چرا به کمال مانع نشدید؟ چرا به من خبر ندادید؟ من هم در لحظه های اخیر خبردار شدم. وقتی که به بیمارخانه آمدم الکی دیر شده بود. یگانه کاری که کرده می توانستم او رو خوب نگاه و بین کردن بود. امیدوارم مرا می بخشی. نیتی بد نداشتم. خیریت که شما هستید. تا وقتی هستم همیشه بود. Hani kederli hep ağlayan sessiz bir dua gibi içinde saklı öksüz anılarım. آدمان بیچاره چشم دارند اما نمیبینند، گوش دارند اما نمیشنوند. در قفس سینه یک پاره گوشت با نام قلب دارند اما آن را استفاده بردن نمیتوانند. چیزی را که باید حس کند حس نمیکند و چیزی را که باید شنود نمیشنود. یعنی همه چیزها برای استفاده انسان داده شده است اما او استفاده بردن نمیتواند. گویا در درون قلب انسان یگان حسیات و سرمایه وجود نداشته باشد. به احوالش نگری چیزی نیست و گذشتهش نگری باز هم چیزی نیست. تنها یک چیز را آرزو می‌کند، کاش خاک می‌شدم. متاسفانه بسیاری از آدمان چنان زندگی می‌کنند که گویا خبری بزرگ را نشنیده باشد و استقبال آن روزی که در آمدنش شک نیست با دست خالی می رود. بعضا حیران می مانم که آیا در مقابل چنین سلسله حادثه های بزرگ بی اهمیتانه رفتن ممکن است؟ مادامی که انسان به روز آخرت باوری دارد باید قلبش پر از مهر و محبت باشد. در این دنیا وقتش را بیهوده صرف نکند. هر یک قدمش را فکر کرده حیاتش را زیر ریجه معین ریجه بندی باش خدایا و با دستی خالی از این دنیا نرود. من پشیمانم.
خوشبختانه در نتیجه ترکیش یگان شخص ضرر ندیده است. توبت تیمور کوجاز و پینور چتینکایا ادامه دارند. آنها باز در اخبار نشان دادند. وابسته به این پلیس احتمالی برخستانه بودن یا نبودن حادثه را تفتیش میکند. ای خدا، چی شد؟ این زن امروز به اینجا آمده بود.